یاران عزیز، دل آشفته و درمانده مباشید. اگرچه این روزها نفسها به دشواری برمی آید و دلها در غبار اندوه خسته‌اند، اما بدانید که این شب سنگین ماندگار نخواهد بود. سپیده در راه است و ما دوباره نفس خواهیم کشید، با لبخندی از جنس امید و رقص کنان سرود آبادی و همدلی خواهیم خواند. آگاه باشید هیچ اشکی بی ثمر بر زمین نمی ریزد و هر قطره بذری است نهفته در خاک فردا که روزی به بار خواهد نشست. من، تو، او هم نفس و هم مسیر گام در راه ساختن می نهیم، نه فقط برای امروز خویش بلکه برای فردایی که امانتی است در دستان ما، برای آیندگان. و من با ایمانی استوار برانم که در کنار مسیر بازاریابی آنلاین بیزنسم سهمی حتی اندک در آبادانی ایرانم خواهم داشت. دستی بگیرم، نوری بیفروزم تا این روشنایی از دلی به دل دیگر برسد. اگر تو نیز دلت در هوای این همراهی میتپد و میخواهی عضوی از این جامعه روشن و رو به رشد باشی، با من در تماس باش تا یک فرصت واقعی و پتانسیل رو بهت معرفی کنم. پاینده باد.